زیرا در مجلس محله یک شخص فرمود که در بالای میز من قرآن با ترجمه هست، در یگان جای او درباره سطر نیست و این زنها خودشان را مانند زاغ سیاه میکنند و این ملاها دیگر ما را فریب کرده نمیتوانند. خیلی تنقید کرد، التماس جواب گویید. اولش که من میخوام همه آدم در اینجا باشند مردانه خیز از پیش ما بیاد. ما با او جنگ نمیکنیم، دست به گریبان نمیشه، همچون یک بحثی علمی میکنیم. همون قرآنش بیارد نزد من او رو نشان دهم از کدام سوره است، در کدام آیت است، ببیند اگر مسلمان باشه خودش خواند و خودش حکم خوش برارد. دیگر اینکه برادرای عزیز این حکم سطر بیان کردنش این وظیفه شما رئیسای محله نیست، این وظیفه شما معلمای محله، این وظیفه وارثای پیغمبر است. به خاطر یک قرآن ترجمه دار خواندن تو احکام اسلام نمیشناسی. علماها 50 سال و 60 سال کتاب بینی میکنن، باز یک جای نماز کمبودیش جواب گفته نمیتونند. تو با یک قرآن ترجمه دار اسلام حقیقت با همه جزئیات یاد گرفتی؟ بیار جوانمرد باشی، من تو رو نشان دهم در کدام سوره و در کدام آیت است. گیر بیار قرآن خیز. امروز دموکراسی از تو نترس، من تو رو چی نمیگم، منم از تو نمیترسم. من فقط یک جای ترس دارم و یک الله هست. بیار کتاب خیز، بیار، من نشان ندادم اگر در روی من توف کن. از خدا ترس. برای این گپ گفتم پیش ایشان داملا را گفت حضرت داملا در کجاست همه آیت حجاب به من نشان ده من خانم. این است مردی. وای زاغ سیاه نیست، وای مسلمان است. مگر مادر تو زاغ سیاه بود؟ مگر مامای تو زاغ سیاه بود؟ مگر ماما کلان زاغ سیاه بود؟ امروز همون حیوانهای لوچ، هوای زیباگی، هوای مدنیت. مرگ به تو باری مسلمان، مرگ بر تو باری مسلمان. با تو پیغمبری تو رو شاید 5-6 موسفید احمق جنازه میکردگیست. با کدام یگان مولای بی غیرت تو رو با جنازه میکرد؟ مگر از خدا نمیترس؟ ما از تو نمیترسیم. دادر عزیز خام ملیسه هستی، خواب فرقرار هستی، کسی که باشی والله 5 نمیکنم من تو را. وقتی که حقوقی حق اسلام در گم میزنی، حکم اسلام در گم میزنی، تو قدر نداری برای ما. کسی که نباشی، خواه معلم هستی، خواه درکتر هستی، تو مسلمان باشی، مرد باشی، خیلی کتاب تگیر بیار، بیار پیش من. خوب به من رو فرون نمیشی، پیش داملا بیار، همسایت است. احکام اسلام شوخی ندارد. حضرت بیدین گفته بود ادبگاهی محبت نه شوخی بر نمیدارد. ما ملاها از پیش خود گپ زنیم بگه خدا زبانای ما را از حق با میکشد. آی دادر عزیز، کسی که باشی خداوند اول توفیق تیاد، اول خدا هدایت کنه برای راست اصلاح شه و الا خداوند جوان مرگت کنه. کسی هستی دادر عزیز، ما از ترس خدا این سخنان رو با شما میرسانیم و الا برای من چیزی آمده است که گلو هم خسته شده، چیزی آمده است که در پیش حکومت دارا خمای قدر سیاه کردیدم. من خدا مجبور دارد که به شما حکمش رسانم. اصول اختیار داده از قبول کنی کن، قبول نکنی ما تو رو مجبور نمیکنیم. آخه این امر خداست. ما برای نمایش دهی نه، برای شهرت نه، برای خود. من از شهرت بیزار هستم، من از خود نمایی بیزار هستم، من از 50 پولی میدادگی کنجه بیزار. من خدا هر نماز در مسجد چیستم آدم ها میرن زیارتو میکنن حق میتیاد. من از خدا میدانم رزق من خدا میتیاد. من در رحم مادر بودم خدا من رزق داد، امروز من به رزق میگذارم. لیکن به خاطر خدا به من گفته یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک. همین آیت در ترجمه خواندی؟ همین آیت خواندی که یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک. ای پیغمبر و ای جانشین ای پیغمبر، حکم من به بندگانم رساد. همین از روی عیسی کو خواندی نه؟ یا همین هم در قرآن نیست؟ مگر این آیت در قرآن نیست؟ یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن. این در قرآن نیست؟ و قرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیة الاولی. این در قرآن نیست؟ تو کدام قرآن خواندی؟ یکم یهودی رو قرآنش خواندی یا یکم بیبلی خواندی؟ شرمنده با مسلمان میگیرد خودش، با مسلمان میگیرد. فقط پیش خدا میری گفتی ازبک بارگندن کیز کرسیز. ببینی تو هم میری منم میرم. همون روز خداوند اگر من در محکمه سودش خیزانه، من تو رو که الان نمیشناسم کی هستی، یکم بوزدل هستی ایجاد نمیخیزی، اگر در اینجا بخشیدگی نباشی میلش، من همون روز در پیشگاه خدا بالای تو دعوا میکنم. والله خدا شاهد باش، من بالای این سگی دعوا میکنم پیشگاه تو در محکمه سودی خدا. حیف تو مسلمان. الله فرصت داری کلمه عرض که مسلمان شو. زن تا ایسر نکاح کن و الا نکاحت بریده شد تو مرتدی. اما در این دنیا هیچ کس نمیتواند خدا رو بیند. در خواب دیدن پروردگار ممکن هست در این دنیا. آره عزیزان من ممکن هست. لذا حضرت امام اعظم رحمت الله علیه میگه رأیت ربی فی المنام.
حضرت فضیل ابن عیاض میگه پروردگار من در خواب دیدم حضرت حسن بصری میگه رأیت ربی فی المنام فقلت له یا ربی اغفر ذنوبی، خدایا گناهی من گذار. فقال لي ربي يا عبدي إن أحسنت فيما بقي غفرت لك ما مضى وإن أسأت فيما بقي أخذتك بما مضى وبما بقي. حضرت حسن بصری میگن پروردگار در خواب دیدم گفتم خدایا گناهی من گذار. پروردگار گفت ای بندی من اگر از این روز تا لحظه های آخر حیاتت خود اصلاح کنی از گناه پرهیز کنی من امروز گناه کم میگذارم گناه های پیش از این کم میگذارم. اما بعد از امروز بعد از توبه کردن باز گناه کنی باز نافرمانی کنی گناه های پیشین ندم عذابت میکنم و بعد از این تا وقتی مربوطم برای گناه مؤاخذه میکنم. این از این عبارات معلوم میشه دیدن پروردگار در این دنیا برای دوستاش برای کسانی که خدا این لیاقت به اونها داد مانند اولیاء الله مانند حضرت امام احمد حنبل که اکثر وقت پروردگار در خواب میدیدن. این ممکن است. اما آن چیزی که موضوع بحث ماست این دیدن پروردگار در بیداری است. وجوه یومئذ ناظرة الى ربها ناظرة. این آیه مبارکه از سوره قیامت است. اثبات رؤیت میکند و دلالت میکند بر این که بندگان خدا بعد از درآمدن جنت پروردگار خودشان میبینند که انشاءالله این منظره را الان بعد از فرصت من با شما بیان میسازم. للذین احسنوا الحسنى و زیاده، برای کسانی که در این دنیا ایمان آوردن و عمل صالح انجام دادن به هیچ دست مکافات و از همه بالاتر و زیباتر تماشای جمال پروردگار است. حضرت امام شافعی رحمت الله علیه نشسته بودند کدام از شاگرداشان آیه مبارکی سوره مطففین تلاوت کردند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. يا الله كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. حضرت آیت شنیدن گفتن لما حجب قوما بالسخط دل على أن قوما يرونه بالرضا. وقتی که پروردگار به بعض بندگانش غضب دارد مانند کافر و منافقا که از اونها جمال خودش پنهان می‌دارد این آیت با مفهوم دلالت می‌کند و حتما مفهوم او این است مخالفش این که حتما پروردگار بندگانی که در این دنیا او را دوست داشتن و به امر او موافق عمل کردن جمال او را می‌بینند. دل علی ان قوما یرونه بالرضا، یعنی هر بنده که خدا از او خوشنود است حتما پروردگار جمالش می‌بیند. ثم قال حضرت امام شافعی گفتند اما والله لو لم يوقن محمد بن ادریس انه یرى ربه في يوم المعاد
لما عبده فی الدنیا. شما آگاه باشید. گفتم قسم به خدا گفتم اگر محمد ابن ادریس باور نمی داشت که او در قیامت پروردگارش می بیند، اگر این عقیده رو او نمی داشت هرگز در این دنیا خدا را سجده نمی کرد. شافعی برای آن پروردگار شبها خواب نرفته عبادت نکند که باید باور داره جمال او رو می بیند. لما عبده فی الدنیا. این قول حضرت امام شافعی هست.